سلام خدمت دوستان عزیز در منطقه رودفاریاب هستیم. باغ جناب حاج رحمت معتمدی عزیز، یکی از کشاورزان و نخلداران بسیار با سلیقه. حالا اگه باغ نگاه کنید می‌بینید که وسط باغ یه سری علف‌ها هست. دوستان زیاد حساس به این علف‌ها نباشید. اینها برای مواد عالی خاکتون، سطح رطوبت خاکتون توی تابستون خوبه. زیاد حساس به اینا نباشید، علف کشن نذارید. خب حالا من میخواستم ثمر باغ جناب معتمدی عزیز نشونتون بدم. اینایی که میبینید همه ظاهری هستن. توی بحث که بالا بردن کیفیت ما همیشه اشاره میکنیم که حالا من یه دونه رو بچینم، اشاره میکنیم که چیکار کنید، هرس خوشه انجام بدید. الان جناب معتمدی به درستی هرس خوشه انجام داده. الان این یکی از خارکای نخل زاهدیش هست یا قصبش هست. ببینید الان یه دیش هم آورد. خب قشنگ دو بنده انگشت منم خب ماشاءالله. بله ببینید کیفیت رو. یعنی شما اگر هرس خوشه انجام بدید، بله بیام اونورم ببینیم، وقتی هرس خوشه انجام میدید کیفیت محصولتون بالا میره. آها اینجا رو ببینید دوستان، این وسط ما قطع کنیم. بله اون پنچه وسط رو، دو سه تا پنچه وسط رو قطع میکنن. اینم دنبازش هست یا رطبش هست، بسیار با کیفیته. پس حتما انشالله برای فصل آینده هرس خوشتون رو بهش اهمیت بدید و انجامش بدید. یه خورده سخته ولی نتیجه خوب میگیرید، کیفیت خوب تولید میکنید، بعد قیمت خوب هم میتونید بفروشید. تمام نخلا اونجور که میبینید با کیفیت، ثمر عالی. بله خسته نباشید میگیم به جناب معتمدی عزیز که با جون و دل به این نخلا میرسن.